پارشای نفته پارشای تصریح قبل از پسخ معمولا همون پارشای معمولا این پارشا قبل از پسخ نمیفته، ولی امسال که لیپیر هست قبل از سال کبیس هست قبل از پسخ خب این توضیح میدن که اون رابطه بین پارشای تصریح و پسخ چی؟ این پارشای تصریح در مورد صحبت میکنه که یک زن زایمان داره و یه دختر یا پسر میاره دو پسر میاره بعد بیاد و یه قربانی بیاره برای نماز بار دین پارشا درشه در مورد میکنه که این نفر متسورا میگیره. متسورا یک مرض طبیعی نیست، متسورا یه مرضیه که آدم میگیره به خاطر گناهی که میکنه. یکی از گناهان بارزی که انجام میده که باعث متسورا میشه لاشون هاراست، یعنی بدگویی کردن از دیگران. بعد در مورد صحبت میکنه که بعد قربانی بیارن و چوری تخور میشن و بعد قربانی بیارن. خانم توضیح میدن که متسورا در مورد قدرت کلام یک فرد صحبت میکنه و خیلی جالبه که پسخ خیلی از نکات پسخ کار به قدرت کلام داره. اولا خود پسخ تو هر قادش رو باید کلمه پسخ یعنی پسخ دهانی که صحبت میکنه، پس این کانسپت صحبت. متسا لخم اونی خونده شده، لخم نان نان رنجاور که خواهیم اول نخوند او رو اونی از اونه نلخ شدید نالده بادیم حلبه اون نانی که روش صحبت های زیادی میشه وقتی در مورد صحبت ها و تمام میتسوه اینه که سبر تمیسای ما در مورد تمیسای صحبت کنیم و خیلی از نکات پسخ با صحبت. خواهیم دربان چه عجب که این موعد خیلی مواردش با صحبته. خواهیم فرمان بخاطر این که واقعا کاری که پرو کرد پرو ریلی چی کار کرد به ملت اسرائیل؟ آیا اون اومد و اینها رو به اسارت و بندگی کشید و از اون ماسل های از اون بازوهای اونها و کار کارگری اونها استفاده کرد؟ همین فرمان که نه، پرو کاری که کرد خیلی عمیق‌تر از اون بود. پرو کاری که کرد ما گفت یک ساختمان بسازیم خراب کنیم، بسازید خراب کنید، کار مرد رو به زن داد، زن رو به مرد داد. یعنی یک کارهای یک پلای سر انسان رو برد که کارهای بکنه که فروتی نداشته باشه، میوهی نداشته باشه. آدم انسانی که کار میکنه و کارش خلاف اصالت خودشه، خلاف هیچ گونه برنامه وجود نداره، میوهی نداره، آدم از خودش بی‌اعتنا میشه. آدم ارزش واقعی خودش رو گم میکنه، واقعا اصالت خودش رو گم میکنه. و کسی که اصالت رو در جای واقعی خودش رو گم بکنه دیگه نمیتونه عبارتی داشته باشه، نمیتونه صحبت بکنه، خاموش میشه. آدمی کم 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 خاموش میشه، هیچ گونه احضار نظر نمیتونه بکنه. مثلا نفرم برسیم که نظر چیه؟ قشنگ نظر داره. نفرم نظر نداره، اصلا نظری نداره در مورد زندگی. این چیه؟ بخاطر اینکه خاموش شده. این واقعا اون ماهیت واقعی اندرونش رو خاموش کردن، از بین بردن. وقتی آدم ماهیت اندرونی یه فرد از دل بره یه نمیتونه صحبت بکنه دیگه خودش رو در درجه‌ای که بتونه خودش رو ابراز بکنه و نظر شخصی اون ماهیت واقعی خودش رو بیان بکنه این رو از دست میده. و اقدش بارکو ما رو از مصر بیرون آورد ولی ما قدرت کلام داد، متعددی پور داد، پساخ دهانی که صحبت میکنه. و این نکته ای هست که در این پاراشم بارزه که قدرت دیپور، قدرت کلام یکی از قدرتهای برجسته انسانه. به خاطر نقاشبار خوب برای این قدرت کلام که یکی از نکات برجسته انسانه یک پانشمنت گذاشته، مجازات گذاشته وقتی آدم درست استفاده نمیکنه، زمان گناهان مختلف انجام بده. هیچ گونه ما حلاخای ندارد نوتی ندارم که تو را که واقعا این طرف همین توی دنیای یک مجازاتی میگیره برای کار کرده، ولی برای لاشون ها را تو را میفهمیم که دو تا پارشا در استفاده میکنه جای مختلف تو را که اگه کسی لاشون ها را بگه بدگویی بکنه بعد از دیگران پنش میشه، مجازات میشه. چرا؟ به خاطر اینکه قدرت متصل به فرد انسان. الاخ همه میفرمیدن در این پارشا به زن بچه میاره، بعدش در مورد متسورا صحبت میکنه. میدارش میفرماید چرا زن بچه رو بردن با
مترا چه رابطه با هم دارن؟ رابطه اینه که وقتی آدم بچه میاره باید قربانی بده. رده زن قربانی نیاره میشه میگه تو قربانی نبردی من مجبوره میگرم قربانی بده. تو بچه میشه قربانی بده یه لاشون هارو میگه و مترا میگیره و توسط مترا باید چیار کنه؟ باید قربانی بده. خواهم این فرمایم این رابطه چیه؟ چرا؟ واقعا این از تلسمه که واقعا چون که قربانی نبرده برای بچه‌ای که آورده حالا باید مترا بگیره و قربانی بیاره؟ آیا تلس میشه اینجا؟ نه تورا یکی از عمیق‌ترین نکات سایکولوژی انسان رو اینجا داره بیان میکنه. ببینید انسان چرا قربانی نمیاره برای هاشم؟ هکدش بارخو برای این زن که بچه دار بشه معجزات مختلفی کرده. من خودم در اتاق زایمان بودم و در مورد برای خانمم و از دکتر سوال میکردم میگفتم که چطور امکان داره که بچه بیرون بیاد و خود دکتر میگه ببین میگه این نس هشم این معجزه هشم معجزه هشم معجزه خداست. من گفتم که من میدونم در روز تورا میخونم به تو روزانه معجزه هشم رو میبینی؟ بله رب باید بله رب باید من روزانه معجزه هشم رو میبینم تمام بچه وجود اومده. حالا یه نفر تمام معجزه رو میبینه ولی از هشم تشکر نمیکنه، نمیاد بیاد از هشم و روزوار خود تشکر بکنه برای ما. چرا نمیکنه؟ چون آدمیه که حس قدرشناسی نداره، آدمیه که این شخص اون برکات زندگی خودشو نمیشماره، آدمیه که توجه نمیکنه برکات زندگی خودش، در منفیگری خودش غرق شده و خودش رو فقط منفی میبینه، نکات مثبت زندگیشو نمیبینه. آدمی که اینجوری باشه فقط نکات منفی خودشو میبینه، منفی گراه است، در وجودش یک خلأ وجود داره، یک خلأی که از منفی. وقتی آدم همچین خلایی رو وجود داشته باشه منفی با نکات منفی میخواد پر کنه. وقتی به نفر دیگه برخورد میکنه تنها اون مغناطیس وجودیش منفی گرایی و منفی جذب کردنه، نکات منفی دیگران رو جذب میکنه، نمیتونه نکات خوب دیگران رو ببینه چون در خودش هم نکات خوبی وجود نداره. و لاشون ها رو میگه بین حقاش برای خود فرمایه بعد یه قربانی بیاره و تعلیم و تربیت بگیره که واقعا نکات مثبت خودتو ببین. پس لاشون هارا یک گناهی نیست که آدم بتونه با کار کردن رو قدرت کلامش بتونه رو اصلاح بکنه. برای که آدم لاشون هارا اصلاح بکنه اصلاح یه خصلته، بعد رو خصلت خودش کار کنه، بعد خصلتش این باشه که پازیتیو نکات مثبت رو ببین. نمیان خامین فرمان خامین بسار فرمانی یه میزید کاملا تمیزه یه لکیرش هست مگس میاد رو لکیر میشین تمام میزه رو فراموش میکنه، فقط اون لکه رو میکنه. بعضی از انسان ها مگس طبع هستن، فقط اون منفی رو میبینن، این منفی دنیا رو خراب میکنه، خانواده رو منحده میکنه، زن و شوهر رو منحده میکنه، دوستی رو منحده میکنه، شریک بودن رو منحده میکنه. این مضر بزرگترین زهر دنیاست. هم شروع میفرماید آدم باید کار کنه روی این خلاص بکنه. اولین نکته که دارم کار باید کنه طعن آمیزه، ولی بعد خوبی های خودش رو بینه، برکات خودش رو بینه، از هشم تشکر کنه، از دنیایی که اراندش از تشکر بکنه برای خوبی هایی که روزانه دارن بهش میکنه. دادم خوب نگر باشه، خوب شوشبین باشه و نکات مثبت هم ببینه باشون همینه. تمام پسر خمینه که ما بیان قدرت کلام رو استفاده کنیم، از هشم تشکر کنیم، ببینیم چه امتیازاتی داریم، چه محسناتی داریم. حواش برخو این معجزات رو برای ما انجام داده، ما آدم های مهمی هستیم، ما در نظر حواش برخو اهمیت داریم، به اهمیت خودمون پر ببریم و این نکات باعث شده که ما خودمون رو قدرتمند بدونیم against هتسرها را خالصه این بعد خودمون رو حالا ببریم و این elevation در انسان ها بود. بیاد در شای پسر حفظه داشتیم که بتونیم از داشتیم تشکر کنیم و حواش برخو هم به زندگی مملو از برخا برکات الهی و تمام موفقیت سلامتی همه سو برای تمام ملت اسرائیل وجود دارد.